سپس در مبحث 11 المباحات فی الصیام، چیزهای مباح، چیزهای جایز، چیزهای روا در روزه. و این کلمه مباح موافق اصطلاحات فقهی چی معنی دارد؟ مباح به چی گفته می شود؟ مباح موافق اصطلاحات فقهی آن چیزی است که در بر مسلمان انجام دادن آن جایز و روا است و برای او نه ثواب است به انجام دادن این، نه گناه. چیزهای مباح نه برای وی ثواب است، نه به ترک آن گناه. پس مباح ها در روزه چی معنا دارد؟ پس مباح ها، چیزهای مباح در روزه، کارهایی که بر روزه تأثیر نمیرساند است. کارهایی که بر روزه تأثیر نمیرساند است، مباحات. و به انجام دادن آن روزه رو ضرر نمیرساند و به ترک آن هم روزه رو ضرر نمیرساند. این را مباحات میگن در روزه. آیا از روی پرهیزگاری ورع میگویند؟ پرهیزگاری، آیا از روی پرهیزگاری ترک کردن بعضی از مباحات ها جایز است؟ از ترس اینکه انسان با افطار کردن افطاردنش لازم بگیرد آیا جایز است؟ بله جایز است. این از باب بعضی از مباحات ها را ترک کردن در رمضان یا که غیر رمضان بگیریم، این باب وسیع است، اشکال ندارد. این را از باب ورع از باب پرهیزگاری انسان این کارا را ترک نماید، بر روزه انسان هیچ تأثیر نمیبخشد و این کاری هست که انسان برای آن ستایش کرده می شود، ولی برایش واجب نیست، تکلیفی لازمی نیست. اگر شخص مسلمان در چیز شبهه کند، شخص مسلمان در چیز شبهه نماید، در یگان چیزی که گمان میبرد که روزه‌اش را میشکند، چیکار نماید؟ در چیزهایی که گمان میبرد که روزه‌اش را میشکند چیکار نماید؟ جواب این که این چیزی که انسان گمان میبرد که آن روزه‌اش را نمیشکند یا که روزه‌اش را میشکند، این اصل بر این است که این چیز از مفسدات، از باطل کننده روزه به حساب نمیرود مگر آنکه دلیل شرعی در آن باشد. یک انسان گمان بود که در ذهنش خیلی بسیار می شود، شاید همین از شکننده روزه باشد، شاید از همین از شکننده روزه نباشد، این حساب نمی شود، این دلیل نمی شود مگر اینکه دلیل شرعی بر شکننده آن باشد. چون خود انا همین روزه با دلیل شرعی ثابت شده است و تنها با دلیل شرعی باطل شدن او بیان می‌گردد، نه با اندیشه، نه با پسندیده های عقلی. سپس از ترس این که به حلقوم انسان، به درون انسان آب می‌دراید، از ترس این که در دهان انسان آب می‌دراید، آیا برای انسان جایز است که هنگام مزمزه و استنشاق این مزمزه و استنشاق در وضو اصلا انجام ندهد، اثرش ساقط نماید، در دهان در بینش آب نگیرد؟ آیا این درست است؟ نه، این درست نیست، این قطعا نادرست است. چون در دهان در بین آب گرفتن این از شستن در چهره می‌دراید. مزمزه در دهان بین آب گرفتن، استنشاق، مزمزه، این در فرض شستن روی می‌دراید و دلیل آن عمومی است. الله گفت فغسلوا وجوهکم، روی‌های خود را بشویید، دهان بین در رو می‌دراید. اما در مزمزه، در دهان بین آب گرفتن هنگام روزه نباید غرغره کرده شود. در حدیث لقیط ابن صبره آمده است که رسول الله فرمودند که در استنشاق مبالغه کن، یعنی در دهان در بین آب مبالغه کن، الا ان تكون صائما، مگر اینکه تو روزدار باشی. در روایت ترمذی. آیا آن نمناکیه که آبی دهان، آن نمناکی که در آبی دهان در دهان پس از مزمزه و استنشاق انسان حس می‌نماید، آیا این از فاسد کننده های روزه به شما می‌رود؟ فهمیدین نه؟ اگر شخص روزدار بعد مزمزه و استنشاق کردن از ترس نمی در دهانش یگان چیز باقی مانده است بترسد، این برای انسان ضرر نمی‌رساند و از این احتیاط گرفتن هم لازم نیست مگر اینکه یقین نماید که آب در دهان انسان آب باشد، انسان یقین می‌نماید که فرو برد. سپس حکم بسیار آبازی کردن در روزهای رمضان، خصوصا اگر روزهای گرمی باشد، تابستان باشد، چیست؟ هیچ باکی ندارد و این بر روزه رمضان هم ضرر نمی‌رساند. و رسول الله صلی الله علیه و سلم در حالت گرمی از گرمی، شدت گرمی، در بالای سرش آب میریخت. اما باید شخص روزدار احتیاط نماید که آب بر درون شکم وی با واسطه بینی که دهان داخل نشود. آیا بین آب بازی کردن برای غسل جنابت و آب بازی کردن برای پاکسازی یا که خنک کردن بین همدیگر اگه فرقی دارد؟ بله، غسل بر جنابت این واجب است، غسل نمودن از جنابت این واجب است، اما شستن برای پاکیزگی یا که برای خنک کردن خود این امر مباح جایز است. بعضا برای آمادگی، برای پاکیزگی، برای نماز و دیگر امرها مستحب است. اما اگر انسان نیتی مستحب را نماید، نیتی غسل را نه، اگر انسان نیتی مستحب را نماید، غسل وی برطرف نمی شود. مثلا یک انسان در آب غوطه میزند، نه به نیتی که از غسل پاکیزه بگردد، از جنابت پاکیزه بگردد، این برطرف نمی شود.
یا که انسان در آب غوطه میزنه یا که سر میشد به نیت نه به نیت طهارت از او ساقی نمیگردد. اما اگر انسان به نیت غسل اگر طهارت اگر که داخل شد بدنش شست قای مقام میگه دیگه برای وی شستن طهارت گرفتن جایز و شرط نیست. پس حکمی شناوری کردن، حکمی آبازی در آبانبار و دریا و بحرها چی است در روزه‌داری؟ از حکمش این است که هیچ باکی ندارد. برای انسان جایز و روا است که در ماه رمضان آبازی نماید. اصل بر جایز بودن آن است و دلیل بر کراهیت بودن آن یا که حرام بودن آن وجود ندارد و بعضی از اهل علم آن را به خاطر ترس که بر معده شاید آب نرود مکروه دانستند، ولی که اصل بر جایز بودن آن است. برای میگفتن کسی که خوف داشته باشه که باید آب را فرو میبره بر دهانش باید نباید آبازی نماید، اما کسی که اعتماد باور دارد به حضور آبازی نماید. آیا رنگ کردن موی یا که استفاده سرمه یا که عطر زدن یا که لبها را رنگ کردن آیا این بر روزه تاثیر میبخشد؟ خاصی زنها این چیزهایی که ذکر نموده اینها در اصل روزه را فاسد نمی‌کند و وضو را هم نمی‌شکند. کسی که با پای وضو بود این عمل را انجام داد در نزد محارم خود نزد شوهر خود باکی ندارد. اما برای روزه‌دار احتیاط نماید از عطر زدن تا که به دهان وی نرود، به حلق وی نرود و همچنین برای روزه‌دار احتیاط نماید در لب‌هایش همو رنگ کردن تا که آن را هم فرو نبرد. ولی که این معنی آن را نداره که آن جایز نیست، بلکه جایز است. اما اگر ترس داشته باشد و هم داشته باشد که آن را فرو میبرد بهتر است که ترکش نماید. آیا استفاده روغنی ها چی در دست، چی در سر، چی در چهره، آیا اینها استفاده بودن اینها در روزه جایز است یا که جایز نیست؟ آیا بر روزه تاثیر میبخشد یا که نمیبخشد؟ این که بر روزه تاثیر نمیبخشد روزه رو هم نمیشکند. شاید این بر این انسان نیاز داشته باشد برای ملایم کردن پوست بدنش یا کار دیگری. آیا زینت زن روزه‌دار، زنی که روزه‌دار است، زینت دادن خود را در ماه رمضان در روزه بیرون از خانه برای جایز است یا نه؟ نه جایز نیست. حتی بیرون شدن با زینت از خانه در غیر رمضان جایز نیست و در رمضان از باب اولا است و گناهش بزرگ است. گرچنده که روزه اش را نمیشکند اما سببی از بین رفتن اجر یا کم شدن آن قرار میگیرد و انسان در گناه عظیم گرفتار میشود. و حکمی بوی کشیدن عطر دخی یا که بخار هم میدونین دود است، دود میاندازی بوی زیبا مینماید. حکمی بوی کشیدن انا همین بر روزه تاثیر نمیبخشد؟ نه، این بر روزه تاثیر نمیبخشد و روزه را هم فاسد نمیکند. خواه این روغنی عطر روغنی باشد خواه بخار باشد روزه را فاسد نمیکند. اما از بوی کشیدن آن در بینی سخت بوی کشیدن از این احتیاط را پیش نماید. آیا استفاده داروهای کرمی در بدن مالیدن در بدن روزه را میشکند؟ استفاده چنین داروها کرم چیزای ذکر شده روزه را فاسد نمیکند. آیا بوی کشیدن آن داروهایی که بوی میبرند برای قتل حشرات ها پشه و دیگر چیزا در خانه گذاشتن آن در رمضان آیا روزه را فاسد میکند؟ روزه را فاسد نمیکند، چی در رمضان و چی غیر رمضان باشد، چی رمضان روزه نفل باشد چی روزه فرض باشد. آیا روزه‌دار بلغمش را فرو برد روزه‌اش فاسد میشود؟ آیا روزه‌دار بلغمش را فرو برد روزه‌اش فاسد میشود؟ روزه‌اش فاسد نمیشود، روزه‌اش رو ویران نمیکند. زیرا این چیزی هست که انسان بر آن مبتلا میشود و از داخل انسان است. لیکن برخی از علما گفتن که اگر که وی باشد کلام باشد مثلا آن را اگر که خستن اگر فرو برد روزه‌اش باطل میشد. بعضی از مشایخ این رو هم ذکر کردن. برای همین بهتر است که این چیزی ناخوبی هست، نادرستی است، برآوردن وی بهتر است از اینکه فرو برد وی رو بیرون بسازد و پرتاب کند. و حکمی فرو بودن باقی مانده غذا که بین دندانهای انسان قرار میگیرد برای روزه‌دار این حکم این چی است؟ اگر چیزی بین دندانها باقی مانده باشد چسبیده باشد و انسان آن را بدون قصد اگر فرو برد یا خیلی کم باشد جدا کردش نتواند با آب دهان تا به آب دهان برد فرو برد روزه‌اش را باطل نمی‌کند. اما اگر زیاد باشد و بیرون انداختن آن ممکن است باید آن را بیرون اندازد و فرو نبرد. اگر خستن فرو برد وی را روزه‌اش را فاسد می‌کند. آیا برای شخص روزه‌دار مسواک را استفاده بودن در رمضان جایز است؟ آیا این سنت است؟ بله، استفاده بودن مسواک در رمضان جایز است و این سنت هم هست در روز رمضان هر وقتی که باشد. اما سوال میشه که اگر مسواک مزه داشته باشد، اگر مسواک رو مزه داشته باشد و در روزه داشتن آن را استفاده برد حکمش چی است؟ جایز است این همچنین و بر روزه هم تأثیر نمیبخشد. پس آن مسواکی که در آن
مزه که طعم علاوه شده است از خود مسواک برای انسان، برای روزه انسان تاثیر نمیگذارد. آیا استفاده بردن خمیره دندانشویی روزه را فاسد میکند؟ نه، خمیره دندانشویی روزه را فاسد نمیکند به شرطی که اگر آن را فرو نبرد. به شرطی که اگر آن را فرو نبرد. اگر چیزی از آن را فرو برد، روزه‌اش را فاسد میکند. آیا معالجه طبابت دندان در وقت روزه ممکن است جایز است؟ بله جایز است، ولی با احتیاط از وارد شدن چیز در دهانش، در شکمش. از همین خود علما گفتن که در روز رمضان بهتر است که انسان این رو به مغرب بگذارد، به شب بگذارد، در شب انجامش بدهد، نه در روز یا که بعد رمضان یا قبل از رمضان، به خاطر احتیاط. حکم خون بینی که روان می شود حکمش چی است؟ آیا اگر از انسان خون بینی بیرود یا که از دهانش خون بیرود، از بینیش خون بیرود، آیا روزه انسان رو فاسد میکنه؟ نه، روزه انسان رو فاسد نمیکنه، روزهش صحیح است به شرطی که اگر اون رو فرو نبرد. آیا خونی که از بین دندانهای انسان میبرد هنگام مسواک یا که چیز دیگری، آیا فرو بردن آن جایز است؟ آیا روزه رو فاسد میکند؟ فرو بردن آن جایز نیست و اگر فرو برده شد قصداً روزه رو فاسد میکند. اگر به اختیار بدون قصد بود، روزهش ان شاء الله که صحیح است. کسی که در کارخانه‌های کار میکند که محطات المیاه میگویند در جاهای آب که در آنجا بخار زیاد است، بخارهای آب زیاد است، آیا آن بر روزه انسان میگه تاثیر میبخشد؟ نه، بر روزه انسان آن تاثیر نمیبخشد. آیا مادر برای کودک خردش خوراک را با دهانش میده میکند، با دهانش میخواید میده میکند سپس بر کودکش میدهد، آیا این بر روزه انسان ضرر دارد؟ نه، روزه انسان را فاسد نمیکند به شرطی که آن را فرو نبرد. زیرا برای این احتیاج نیازمندی است برای کودک تا دادن کودک مقدار لازمی آن کار انجام بدهد برایش باقی نیست. آیا چشیدن مزه طعام روزه را در روزه تاثیر میبخشد؟ نه، چشیدن طعام بر روزه تاثیر نمیبخشد. از ابن عباس رضی الله عنه آمده است که باکی نیست که چشیده شود، لا بأس ان یذوقوا، گفتن که هیچ باکی ندارد که چشیده شود کسی که اراده خریدن آن را دارد اما آن را فرو نمیبرد. آیا تراشیدن موی سر یا گرفتن ناخن یا تازه کردن بدن خود برای روزه‌دار در این ماه من است، جایز است یا که من؟ همه اینها برای شخص روزه‌دار جایز است و این سبب‌های فاسد شدن روزه انسان نمی‌گردد، بلکه بعضی حالات طلب کرده می‌شود. آیا شخصی که به ماهی پروری یا که به ماهیگیری مشغول است آیا بر روزه انسان تاثیر می‌بخشد؟ این هیچ رابطه‌ای با روزه و با تاثیرات آن ندارد. و بسیاری وقتا هوا غبارآلود است، با گرد و چنگ آمیخته است و در این حالت اگر در دهان انسان غبار در شکم انسان داخل شود روزه را میشکند، پس داخل شدن غبار بر شکم انسان، بر معده انسان که آن محل غذا هست، روزه را فاسد نمی‌کند، روزه را نمی‌شکند، زیرا انسان اصلا بر این نیاز ندارد. و این غبارها در زمان رسول الله هم وجود داشت و رسول الله صحابگان را از این غبارها هم هشدار ندادند. حکم زین ندادن زن خود را با حینه در حالت روزه چی است؟ آیا جایز است؟ بله جایز است، اشکالی ندارد، باکی ندارد، چی سرش رو چی دستانش رو. آیا برای شخص روزه‌دار حجامه خونگیری جایز است؟ روا است. در این مورد بین علما خلاف است، ترکش بهتر است، چون رسول الله گفتند که روزه‌ش رو بخورد شخص روزه گیرنده و شخص حجامه گیرنده و حجامه کننده، و برخی از علما این رو اجازه دادند. اما با سبب اگر سوز شدن بدن انسان بگردد نباید این کار رو انجام بدهد. بهتر است که از شبهه ها دور شود، ترک نماید، چون حجامه بدن رو ضعیف میگرداند و این نظر رو بیشتر از اهل علم ترجیح درست شمردند. احتیاط تا که روزه‌دار حجامه نکند. آیا پیشاب کودک در لباس این روزه‌دار یا که در بدن انسان رسید آیا روزه‌اش بر روزه‌اش تاثیر میبخشد؟ نه، بر روزه‌اش هیچ تاثیر ندارد و نه بر وضویش همچنین و نه بر وضویش. فقط آن جای نجاست را اگر کودک پسر بچه خرد طعام خور باشد آب میپاشد، اگر که دخترچه باشد یا که پسر بچه دخترچه طعام خور باشد آن موضوع را میشوید و بس. بارک الله فیکم. این است باب موضوع روزه. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیه.